سلام به سگال آکادمی، خوش اومدید. من عباس جهانپارس هستم. توی این اپیزود تصویر من نداریم. میخوایم تمرکزمون بیشتر روی کاری باشه که میخوایم انجام بدیم. خب توی کتابی که برای دوره فینتک تالیف کردم، توی فصل 8 ما مباحث آماری رو شروع میکنیم و در واقع این فصل توی سطح 3 دوره، توی پیشرفت‌ترین سطح قرار آموزش داده بشه. توی این اپیزود میخوایم یه کار خیلی ساده علمی بکنیم، ببینیم که چطور میتونیم از آمار، از ساده ترین مفاهیم آمار توی بازارهای مالی استفاده بکنیم. خب توی کتاب یک مثالی رو توی بخش جدول فراوانی من انجام دادم روی داده‌های بیت کوین و یک نتیجه‌ای رو به دست آوردیم که تصویرش این هست. برای اینکه این تصویر رو بتونیم بهتر ببینیم، برم تو داده‌های بازی کتاب داشتم. توی اونجا چه کار کردیم؟ توی اون مثال روی داده‌های بیت کوین این قسمتی که علامت زده شده، مشخص شده، داده دریافت شده براش و دو تا نقطه مهم به دست اومده بر اساس داده‌هایی که توی جدول فراوانی به دست آوردیم و داده‌ها رو طبقه بندی کردیم. دو تا نقطه رو ما از اون جدول انتخاب کردیم و یک ناحیه رو تشکیل دادیم. این نتیجه‌ای بوده که اتفاق افتاده. البته جلوتر هم اتفاقات جالبی افتاد نسبت به این که دیگه تصویر اونها رو نداره. حالا امروز میخوایم این کار رو یک بار دیگه انجام بدیم. قرار نیست تو این بخش هیچ کار برنامه نویسی انجام بدیم و صرفا با ابزارهایی که هست و گاهن ابزارهای آنلاین میخوایم یک کاری رو به صورت علمی انجام بدیم و در آخر میخوام توضیح بدم که اصلا این کار چه ارزشی داره و چرا ما باید این کار رو انجام بدیم. شاید خیلی ساده افراد بتونن توی یک نگاه چشمی این ناحیه رو ترسیم بکنن. البته دقت بکنید، موقعی که این تست انجام شد این بخش داده ها وجود نداشت. نکته خیلی مهمیه و صرفاً بر اساس داده هایی که اینجا بود، یعنی چارت تو همین مناطق بود، داده ها دریافت شد، تحلیل زده شد، دو تا نقطه اینجا به دست اومد و در ادامه این اتفاقات افتاد. خب آیا این یک اتفاق خیلی خیلی حرفه‌ایه؟ برای اینکه ما بدونیم و بخوایم واسه این موضوع اهمیت قائل بشیم، ما این کار رو حداقل باید 100 مرتبه تکرار بکنیم و بعد از دیدن نتایج اگر در 60 یا بیشتر مواقع 60% یا بیشتر مواقع این اتفاق تکرار بشه، اون وقت ما میتونیم اینو به عنوان یک کار علمی در نظر بگیریم. خب همونطور که میدونید کار علمی یکی از خصیصه هاش تکرار پذیر بودنشه. نکته بعدی که وجود داره اینی که توی تحلیل تکنیکال هر کاری که ما انجام میدیم در واقع آرت هست، هنر هست، نه علم. در واقع تجربه ایه که فرد به دست آورده. ولی وقتی ما دیگه میایم با داده ها صورت مستقیم کار میکنیم، روشون پردازش انجام میدیم و نتایج به دست میاریم، نتایج قابل قبول که بیش از 60% مواقع حداقل تکرار بشن، اون وقت ما میتونیم اون رو به صورت یک علم یا حداقل یک موضوعی نزدیک به علم در نظر بگیریم. پس ما تو این کار، توی این تست امروز میخوایم یک کار علمی رو روی یک هنر انجام بدیم، یعنی در واقع علم آمار رو با هنر تحلیل تکنیکال ترکیب بکنیم و یه چیزی بدیم. توی ادامه کار من برای دریافت داده‌ها میخوام از صرافی ایرانی ولکس استفاده بکنم. توی این کلیپ ما هیچ قصدی برای تبلیغ این صرافی نداریم و صرفا برای اینکه کاربرا درگیر استفاده از VPN و فیلتر شکن و اینها نشن میخوایم داده ها رو از این صرافی دریافت بکنیم. خب راستش رو بخوایم من خودم هیچ وقت توی این صرافی کار نکردم، حتی حساب کاربری هم ندارم. صرفا یک مطالعه کوچیک روی API هاشون انجام دیدم، دیدم خیلی ساده و جالبه و میخوام تست امروز رو روی این صرافی بزنم. همون لینک اول صرافی ولکس، این صفحه اولشه. ما امروز برای اینکه داده دریافت بکنیم باید بریم توی بخش API ها.
توی کار امروز ممکنه که خیلی از اصطلاحات رو من استفاده بکنم که اصلا شاید نشنیده باشین یا بهش آشنایی نداشته باشین. قرار نیست که این ویدیو یک ویدیو آموزشی باشه. این ویدیو صرفا یک ویدیو برای اینکه ببینید چه چیزهایی توی دوره قراره به شما آموزش داده بشه و چه کاربردهایی میتونه داشته باشه. قبل از اینکه من بخوام داده دریافت کنم باید برم ببینم این صرافی چه کوین هایی رو داره. خب این ظاهرا لیست کوین هایی که تو این صرافی وجود داره. البته بخش اثبات و بخش تعهدیش هم جداه. من میخوام امروز یه ارزی رو انتخاب بکنم که زیاد تکنیکال پذیر نیست، نه اینکه تکنیکال پذیر نباشه. یه ارزی مثل دوج کوین، ارزی که خب ایلان ماسک میاد یه کلمه دو می نویسه قبل از اینکه به دوجش برسه پامپ و دامپ میشه. در واقع ارزی که به شدت تحت تاثیر شبکه‌های اجتماعی قرار داره. میخوایم بریم کار تکنیکال و در واقع کار علمی رو این انجام بدیم. درسته که این ارز سریع پامپ و دامپ میشه، منتها وقتی که اون وایب و اون توجهات اجتماعی میخوابه سریعا برمیگرده به حالت تکنیکال پذیرش و اتفاقات جالبی روی این کوین. پس میریم سراغ دوج کوین. خب ما نمیخوایم معاملش کنیم ولی روی معامله میذاریم که بریم چارتش رو ببینیم. خب این چارت تریدینگ ویو توی صرافی ولکس هست. اگه دقت کنید اینو تبدیلش کردن به دوج تومن. خب شما تو بازار جهانی اینو به دوج USDT میبینید، اینجا خب تبدیل به تومنش کردن. اضافه ها هم خاموش میکنید که جلوی دست هم باشون کاری نداریم. خب بریم ببینیم از کجا میتونیم داده بگیریم که یک اتفاق معقول روش. جالبه که ما تو بازار جهانی این ساعت همون اینجوری نیست. معمولا 1 ساعت 4 ساعت و برای ما این شکلی هستن. خب ما میزنیم توی خب من احساس میکنم که اینجا میتونه یک سقف خوبی باشه و این قسمت یک کف خوبی باشه که ما پردازشمون رو توی این محدوده انجام بدیم. لذا میام آخرین کندل رو توی اینجا در نظر میگیرم. اینجا خب چه تاریخیه؟ 4 می 2024 ساعت 15:30 توی تایم فریم تایمزون ایران هم. خب میخوایم داده ها رو از اینجا بگیریم. این تیکر رو بگیریم و پردازش رو روی این قسمت انجام بدیم که سخت مترا میشه اینجا و کف داده هامون میشه. خب حالا میریم توی بخش APIش. خب فارسی خیلی ساده به نظر میرسه. میریم توی بازارها کندل ها. ما میخوایم داده های کندل ها رو بگیریم. خب یک کد یه بخش به ما داده در واقع ما بتونیم داده بگیریم. یه نمونه هم اینجا هست میکنیم بریم ببینیم داده میده. خب اینجا چون داده هایی که الان میخوایم بگیریم عمومیه نیاز به ساخت کلید و اینها نداریم. موضوع زیاد پیچیده نیست. اگر از مرورگر کروم استفاده بکنید میتونید از این پرتی پرینت هم استفاده بکنید و داداتون رو. خب بریم ببینیم چیه. STC OG اسمش احتمالا میشه استیتوس یعنی وضعیت که اوکی بود. دیگه تایم استمپ او اوپن قیمت اوپن. خب H میشه اختصار های، L میشه اختصار لو، C میشه اختصار کلوز و V هم اختصار ولوم هست یعنی حجم. که خب طبیعتا تو فارکس ما همچنین این وی رو نداریم.
ترتیبشون هم ترتیب استاندارد جهانی همین جوری هست. یعنی اگه شما از صرافی دیگه داده دریافت بکنید، داده اولی تایم، بعدیش اوپن، های، لو، کلوز، ولوم. حالا جالب اینه که اینجا توی این صرافی اینا رو به ترتیب نداده، یعنی تی تایم استمپ رو داده بعد کلوز رو داده. و نکته جالب دیگهش اینه که اینها رو، یعنی تمام کلوز ها رو اومده با هم دسته بندی کرده، تمام مثلا اوپن ها رو با هم دسته بندی کرده و به همین ترتیب. در حالی که مثلا توی صرافی‌های جهانی چیزی که شما میبینید به این صورت که یه داده تایم استمپ میبینید، بعدش اوپنه، بعدش های، لو، کلوز، بلوم، یعنی به ترتیب اینجوری دسته بندی میکنه، نه به این شکل. حالا به هر حال این صرافی بر اساس چیزهایی که اون پشت دارن و در واقع برنامه‌هایی که سبک برنامه نویسیشون یا فریمورکی که هست یا هر چیز دیگه تصمیم گرفتن که داده ها رو اینجوری در اختیار ما بذارن و خورده‌ای هم قرار نیست بهشون. این داده هاییه که روی بیت کوین به ما داده به یک تایم استمپ خاص. میخوایم روی دوج داده بگیریم، میایم دستکاری کوچیک رو این انجام میدیم، اینو میکنیمش دوج. خب به حروف کوچیک بزرگم حساس نیست. خب حالا میخوایم تو اون بازه زمانی که خودمون دوست داریم داده دریافت کنیم. همونطور که گفتم اینا تایم استمپ هستن و ما باید تاریخی که داریم رو تبدیل به تایم استمپش کنیم. برای این کار هم خیلی راحت میتونیم از سایت استفاده کنیم. می‌نویسیم که به تو اول باز میکنیم. تاریخ داشتیم چی بود؟ 4 می 4/15. خب ما یه تایم استمپ دریافت کردیم، اینو میکنیم میذاریم تا کجا؟ تاریخ امروز که 27/7 کندل آخر نمیخوایم. خب امیدوارم که توی این بازه بهمون داده بده. غالبا صرافی ها به این صورته که 100 تا داده اخیر رو به شما میدن و در صورتی که بخواین داده های بیشتری رو بگیرین باید پیجینیشن انجام بدین و نکته اینه که مثلا یک بازه خاصی رو به شما میدن. خب این صرافی همه داده ها رو به ما داد توی تایم فریم 60 دقیقه یا همون 1 ساعته. خب ما داده هامون رو گرفتیم، سرعتش هم خوب بود. حالا میریم اینا سیوش میکنیم. سیو هست، طبیعتا یک فایل جیسون بهمون میده، من اسمش رو میذارم دوج هیستوری. حالا ما برای اینکه بخوایم از این داده ها استفاده بکنیم بهتره که اینو تبدیل به اکسلش بکنیم. چون گفتم میخوام قرار نیست اینجا برنامه نویسی انجام بدیم و میخوایم از ابزارهایی که هست استفاده کنیم. برای تبدیل این به اکسل میتونیم مستقیم از خود اکسل استفاده بکنیم، ولی نسخه‌های مختلف آفیس و اکسل روش‌های مختلفی برای تبدیل فایل‌های جیسون دارن و برای اینکه زیاد وقت بگیریم و از اونجایی که دنیا دیگه دنیای آنلاینه میگیم که جیسون تو اکسل. فایل داریم و میگیم که به یه موقع طول میکشه
ولی بهتر از اینه که با اکسل کلنجار بریم و یه خطا کنیم، چون اگر خودتون خب میتونید به صورت حرفه‌ای تبدیل کنید و مسلط هستید اونجا انجامش بدید. من فایل رو دانلود میکنم. خب من فایل رو دانلود کردم، ایمیل ادیتینگ رو میزنم، استیتس رو نمیخوایم، دیلیت. با ولوم هم کاری نداریم، این بخش دیلیتش میکنیم. این تایم استمپ ها رو ما باید تبدیل به تاریخ قابل فهم برای آدم ها بکنیم. میخوایم اون داده ها رو بیاریم اینجا جایگذاری بکنیم، این هیستوگرام رو ازش بگیریم. خب طبیعتا اینسترومنتمون یا ارزمون شده روج TMN. آخر میبریمش الان بعدن. و توی اینجا ما نیاز داریم که داده هامون تبدیل به تاریخ قابل فهم برای آدم ها بشه. برای این کار ما از یه فرمول استفاده باید بکنیم. خب برای تبدیل این مثلا به تاریخ قابل استفاده برای انسان ها ما باید از یه فرمول استفاده بکنیم که من اونو اینجا جایگذاری میکنم. میبینیم ساعت 4 تاریخ بود. خب یه مقداری اختلاف هست که اون دلیل داره که اینجا زیاد واردش نمیشم که چرا اون اختلاف هست. خب ما اینو تعدیل کردیم، این تاریخ این داده ها رو میریم جایگذاری میکنیم توی این بخش و خب برای اینکه تایم شما هم صرفه جویی بشه من بقیه رو جایگذاری میکنم و میریم ادامه. خب من داده ها رو جایگذاری کردم و تغییرات لازم رو انجام دادم تا این هیستوگرام رو به دست بیاریم. نکته که هست کار کردن با داده ها ظرافت های بسیار خاصی داره و این ظرافت ها رو حین کار و طی تجربه افراد میتونن به دست بیارن و نمیشه توی یک کلاس آموزشی مثلا 4-5 ساعته ظرافت ها رو بیان کرد. اما ما تا جایی که میتونیم سعی میکنیم نکات بسیار مهم رو توی کلاس ارائه بکنیم تا افراد بتونن از این ظرافت ها استفاده بکنن و خودشون رو حرفه‌ای تر بکنن. ما یه هیستوگرام داریم که یک سری داده ها به ما داده برای اینکه یه اطمینانی هم حاصل بکنیم از اینکه داده هامون نسبتا درست هستن. من چارت کندل استیکش رو هم اینجا ترسیم کردم و میریم مقایسه میکنیم با چارتی که هست. تقریبا یکی قرار نیست دقیقا مثل اون بشه چون به هر حال ابعاد چارت فرق میکنه ولی نزدیک. حالا ما یک سری نکات هست توی کلاس میگیم در مورد این که افراد چجوری باید داده هاشون رو تست بکنن. یعنی یک نکته بسیار مهم توی کار کردن با داده ها اینه که ما از صحت داده ها اطمینان حاصل بکنیم و این دوره یکی از که نمیشه گفت دقیقا شاید بگیم که تنها دوره ایه که تست داده ها رو هم توی سرفصل هاش داره. خب این هیستوگرام به ما چی میگه؟ به ما میگه که توی این رنج قیمتی ما بیشترین تراکم داده ها رو داریم. در واقع از قیمت 8689.4 تا 8882.1. خب ما میریم این روی چارت علامت میزنیم ببینیم چی به ما میده. 8689.4 اینجا اگه آلت اچ رو بزنید براتون خط رو نمایش میده روی تریدینگ ویو. 8684 فکر کنم نقطه هم اشار نمیده. ناملوک هم روشن نیست. 8684 نقطه 1 اشار نمیده. دوباره دیگه نگاه میکنم. 8689 89 که اشار نمیگرفت تا 88 82.
دوباره یه آد اچ میزنیم 88 82. خب دوستان دقت بکنید ما از اینجا داده ها رو گرفتیم. بذاریم های ولو رو هم ببینیم. دقت بکنید که چقدر زیبا و دقیق. داشته باشیم از کجاست این چیزی که به دست اومد رو خیلی میگن که ما میتونستیم چشمی هم طراحی بکنیم، اما دقت کنید دوستان وقتی ما میخوایم کار حرفه‌ای انجام بدیم قرار نیست که تو سطح کوچیک کار انجام بدیم. ذهن یک فرد حرفه‌ای باید بزرگ باشه. فرض کنید شما میخواین تو یک واچ لیست که 1000 تا کوین دارین نقاط حمایت و مقاومت، در واقع محدوده حمایتی مقاومتی مهم رو به دست بیارید. آیا برای این 1000 تا باید ما دونه دونه اونها رو باز بکنیم و اینجوری چشمی بیایم تشخیص بدیم کجاست و علامت گذاری بکنیم؟ آیا اصلا ما توان این کار رو داریم؟ حوصله‌اش رو داریم که انقدر وقت بذاریم؟ خیلی از کارهایی که ما به تحلیل تکنیکال انجام میدیم رو میتونیم حرفه‌ای کنیم و بسپاریم به کامپیوترها تا کامپیوترها اون کار رو برای ما انجام بدن. هدف این دوره اینه که بیا توانایی‌های انسانی و توانایی‌های محاسباتی کامپیوتری رو ترکیب بکنه و یک خروجی قدرتمند به ما بده. قرار نیست ما آدم‌ها خودمون به سختی بندازیم. کامپیوترها برای این طراحی شدن که کارهای سخت رو برای ما انجام بدن، محاسبات سخت رو برای ما انجام بدن و توی دوره ما نمیایم محاسبات بسیار پیچیده آماری انجام بدیم. ما پیچیده ترین محاسبات آماری که انجام میدیم رو تو یک دستور بسیار کوتاه، خلاصه، مختصر، مفید تو زبان پایتون یا سی شارپ یا هر زبان دیگه‌ای به کامپیوتر میسپاریم و کامپیوتر در کسری از ثانیه نتیجه محاسبات به ما برمیگرده و ما بر اساس چیزهایی که توی تحلیل تکنیکال یاد گرفتیم و در واقع دانشی که توی دوره به دست آوردیم اون خروجی ها رو میایم تحلیل میکنیم و از اونها استفاده میکنیم. دوستان دقت بکنید واقعا دقیقه و نتیجه بسیار عالیه. حالا خب ما باید صبر بکنیم ببینیم توی آینده واکنش به این خط چی میشه. ما منتظر میشیم که بیایم واکنش آینده بازار به این خط رو ببینیم. خب اگر فیل بشه، مثلا بیاد هیچ واکنشی به این نشون نده، آیا به این معنیه که این روش به هیچ دردی نخورد؟ نه دوستان. هدف اینجا مشخص کردن یک محدوده حمایتی مقاومتی استاتیک بوده که میبینیم به صورت بسیار دقیق برای ما اون هدف رو برآورده کرده. حالا اینکه مارکت به این موضوع واکنشی بدهد یا ندهد هیچ تأثیری تو کار علمی ما نداره. من این ویدیو رو باید اینجا قطع کنم و منتظر بشم تا در آینده ببینم چه اتفاقاتی میفته و بقیه ویدیو رو در آینده براتون ضبط میکنم و انشالله به کانال یوتیوبمون قرار میدم. موفق و مؤید باشید.